مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا همراه ما هستند. آقای نخل احمدی، گزارش‌ها که از تجمع‌های اعتراضی در زاهدان و همینطور برخورد نیروهای حکومتی با مردم، کمی بیشتر در این باره برام توضیح بدید. بله، سلام عرض می‌کنم خدمت شما. امروز ظاهراً بعد از پایان نماز جمعه نیروهای امنیتی و نظامی مسجد مکی رو بر اساس آنچه که منابع محلی گفتن محاصره کردن. بعد از خروج نمازگزاران از مسجد به سمت نمازگزاران و برخی معترضان که شعار می‌دادن هجوم بردن، از گاز اشک‌آور و اسپری فلفل استفاده کردن. گفته شده تعداد قابل توجهی از شهروندان معترض بازداشت شدن. هنوز آمار دقیق منتشر نشده، اما از تعدادی از شهروندانی که بازداشت و زخمی شدن، ظاهرا تعداد کودک هم در میان این بازداشت شدگان و زخمی شدگان هستند. به هر حال جمهوری اسرائیل با سوء استفاده از فضایی که الان در منطقه هست و تصوری که افکار عمومی در ایران متمرکز این داستان هست، می‌بینیم فشار خودش رو بر مردم اهل سنت و کل جامعه در ایران افزایش داده. بعد در 24 مهر یکی از نمازخانه‌های اهل سنت در پونک تهران رو پلمب کردن و در واقع سرویس‌های بهداشتی اون رو تخریب کردن و همچنین ما شاهد مسئله یک قتل فجیع آقای مهرجویی و همسر ایشون هستیم که خب الان انگشت اتهام از طرف بسیاری از کارشناسان و صاحب نظران به سمت نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی است. خیلی کوتاه به صحبت‌های مولوی عبدالحمید هم بپرسیم که در بخشی از صحبت‌هاش به موضوع غزه و جنگ حماس و اسرائیل اشاره کرده. بله، ایشون در رابطه در کنار اینکه در واقع رفتارهای شنیع و بسیار جنایتکارانه حماس در حمله به اسرائیل رو محکوم کردن، همچنین از وضعیت مردم غزه و کشتار بسیار زیادی از مردم بیگناه و غیر نظامی در این در واقع منطقه علایمند بودن و اون رو محکوم کردن و گفتن راهکار اصلی نه تمرکز بر جنگ بلکه پیدا کردن یک راه حل بنیادی و ریشه‌ای هست تا این اختلاف رفع شود و دو ملت بتوانند با صلح در کنار همدیگر زندگی بکنند. بسیار متشکرم از توضیحاتتون، مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین.